سلام به همگی. امروز میخوام یه نگاهی بندازیم به یه تکنولوژی خیلی جالب از سیتریکس به اسم ادپتیو ترانسپورت. قراره ببینیم این تکنولوژی چطور اتصالات مجازی ما رو راستش هوشمندتر، سریعتر و خیلی قابل اعتمادتر میکنه. پس بزن بریم. تا حالا شده حس کنین که اتصال مجازیتون یکم کنده، انگار که به جای اینکه صاف بره سر اصل مطلب، تصمیم گرفته یه دوری تو جاده‌های فرعی بزنه و از منظره لذت ببره. خب این حس آشنا دقیقاً همون مشکلیه که امروز می‌خوایم در مورد راه حل هوشمندش حرف بزنیم. فکرشو بکنین، یه جور جی پی اس هوشمند برای دیتاهای شما. یه چیزی که همیشه حواسش هست و بهترین و سریعترین راه رو برای رسوندن اطلاعاتتون پیدا میکنه. ادپتیو ترانسپورت دقیقاً همین کاره. در واقع این تکنولوژی مثل جی پی اس هوشمند جلسه مجازی شما عمل میکنه. خب پس این جی پی اس هوشمند چطوری کار میکنه؟ خیلی ساده، ادپتیو ترانسپورت دائما داره شرایط شبکه رو چک میکنه، تحلیل میکنه تا بتونه بهترین مسیر ممکن رو برای داده‌های شما پیدا کنه. هدف نهاییش هم اینه که شما یه تجربه فوق‌العاده سریع و روون داشته باشین. حالا قسمت جالب ماجرا اینجاست. این جی پی اس هوشمند ما 2 تا مسیر اصلی رو میشناسه. یه مسیر سریع و یه مسیر قابل اعتماد. فکر کنین یکیش یه اتوبان خلوت و پرسرعته که شما رو برق‌آسا به مقصد میرسونه. اون یکی هم یه جاده فرعی مطمئنه که شاید یکم آهسته‌تر باشه ولی خیالتون راحته که همیشه بازه و شما رو به مقصد میرسونه. خب بریم سراغ مسیر اول، همون بزرگراهه. اسمش هست EDT یا Enlightened Data Transport. این یه پروتکل اختصاصی از خود سیتریکسه که فقط و فقط برای سرعت ساخته شده. مخصوصا تو شبکه‌هایی که یکم اذیت میکنن، مثلا تأخیر دارن یا پکت‌ها گم میشه، EDT واقعا میدرخشه. کاری میکنه که وقتی با دسکتاپ مجازیتون کار میکنین، اصلا یادتون بره که اون کامپیوتر کیلومترها ازتون دوره. این مسیر اولویت دار سیستمه. و اما مسیر دوم جاده قابل اعتمادمون. این همون پروتکل معروف TCP هست که هممون میشناسیمش. حالا فکر کنین به هر دلیلی مثلا یه فایروال جلوتون رو گرفته و اتوبان EDT بسته است. اینجا سیستم خیلی هوشمندانه و اتوماتیک شما رو میفرسته تو جاده TCP. اینجوری تضمین میشه که شما همیشه به مقصدتون میرسین، حتی اگه یه ذره بیشتر طول بکشه. اینجا میتونیم این دوتا رو قشنگ کنار هم ببینیم. یه طرف EDT رو داریم، همون بزرگراهه که تمام هدفش سرعت و پاسخگویی بالا هست. این انتخاب اول سیستمه. اون طرف هم TCP رو داریم، جاده قابل اعتماد که کارش تضمین یه اتصال پایداره و نقش پشتیبان رو بازی میکنه. این تعادل بین سرعت و اطمینان در واقع همون قلب تپنده ادپتیو ترانسپورت است. بسیار خوب، 2 تا مسیر عالی داریم. ولی هوش واقعی سیستم کجاست؟ دقیقاً تو همین که چطوری و کی بین این 2 تا انتخاب میکنه. بریم ببینیم این تصمیم گیری چطوری اتفاق میفته. خب آدم اولش فکر میکنه سیستم اول میره سراغ اتوبان. اگه نشد بعد میره سراغ جاده فرعی. اما قضیه خیلی هوشمندانه تر از این حرف است. این یه انتخاب ساده نیست، بلکه یه مسابقه است. و اینم از جزئیات مسابقه. ببینید چقدر جالبه. سیستم به طور همزمان، تأکید میکنم همزمان، سعی میکنه هم از مسیر سریع EDT و هم از مسیر قابل اعتماد TCP یه اتصال برقرار کنه. هر کدوم که زودتر به خط پایان برسه برنده است و جلسه شما با همون پروتکل شروع میشه. این رویکرد موازی باعث میشه که شما کمترین زمان ممکن رو برای وصل شدن منتظر بمونین. فوق‌العاده است نه؟ خب اینجا یه سوال خیلی خوب پیش میاد. فرض کنیم توی مسابقه اون جاده قابل اعتماد یعنی TCP برنده شد و ما با TCP وصل شدیم. یعنی چی؟ یعنی دیگه تا آخر جلسه تو همین مسیر کنتر میمونیم؟ معلومه که نه و اینجاست که دوباره هوشمندی سیستم خودش رو نشون میده. حتی اگه جلسه با TCP شروع بشه، ادپتیو ترانسپورت بیخیال نمیشه. تو پس زمینه هر 5 دقیقه یه بار یواشکی میره چک میکنه ببینه اون بزرگراهه یعنی EDT باز شده یا نه. به محض اینکه مسیر سریعتر باز بشه، خیلی نرم و بدون اینکه شما اصلا متوجه بشین، جلسه‌تون رو به اون مسیر منتقل میکنه. خب با اینکه این سیستم خیلی هوشمند و کار خودش رو به بهترین شکل انجام میده، ولی کنترل هنوز دست شما یعنی مدیران شبکه هست. شما میتونین از طریق 3 تا حالت مختلف رفتار این سیستم رو کاملا مدیریت کنین. حالت اول که حالت پیشفرض هم هست اسمش preferred یا ترجیحی هست. این همون حالت بهترین هر دو جهانه که کلی در موردش حرف زدیم.
یعنی سیستم همیشه سعی میکنه از بزرگراه EDT بره، ولی همیشه هم جاده قابل اعتماد TCP رو به عنوان پشتیبان آماده نگه میداره. حالت دوم دیاگنوستیک یا تشخیصی هست. این حالت فقط EDT محسوب میشه. یعنی شما به سیستم میگین فقط و فقط سعی کن از بزرگراه EDT استفاده کنی. اگه نشد دیگه اتصال برقرار نکن. این حالت برای چیه؟ برای وقتی که مدیران شبکه میخوان به طور خاص اتصال EDT رو تست کنن و مشکلاتش رو پیدا کنن. و میرسیم به حالت سوم، حالت آف یا خاموش. خب اسمش کاملا گویاست. تو این حالت شما کلاً ادپتیو ترانسپورت رو خاموش میکنین و همه اتصالات فقط و فقط از طریق TCP برقرار میشن. این گزینه برای مواقعی خوبه که سازگاری اتصال از سرعت و عملکرد براتون مهمتر باشه. بسیار خوب. کلی جزئیات فنی گفتیم، ولی سوال اصلی اینه، خب که چی؟ این چیزا چه فایده‌ای برای من کاربر داره؟ چرا این GPS هوشمند باید برام مهم باشه؟ فایدهش برای شما اینه که جلسه مجازیتون اولاً خیلی پاسخگوتر میشه، یعنی حس میکنید دارین با کامپیوتر خودتون کار میکنین. دوماً به شدت در برابر مشکلات شبکه مثل کندی یا قطع و وصلی مقاوم میشه. و از همه بهتر تمام این کارها رو به طور اتوماتیک تو پس زمینه انجام میده و شما اصلا روحتون هم خبردار نمیشه. این تکنولوژی کلیدیه که باعث میشه کار با دسکتاپ مجازی واقعا حس کار با یه سیستم قوی که درست جلوی روتون قرار داره رو بده. پس دفعه بعدی که به یه دسکتاپ یا اپلیکیشن مجازی وصل میشین، یه لحظه از خودتون بپرسین آیا اتصال من فقط وصله یا هوشمنده؟ آیا فقط من رو از نقطه A به B میرسونه یا اینکه همیشه دنبال بهترین و سریعترین راه برای این کاره؟ این تفاوت دقیقاً همون چیزیه که ادپتیو ترانسپورت برای شما به ارمغان میاره.